دوستان همراهان عزیز بانوالدین در ادب دارم خدمتتون. امیدوارم که مثل همیشه شاد و پیروز باشین. دوستان اومدیم یه جایی که بیمار از باغدار میگیرن و بسته‌بندی میکنن و به صورت بسته‌بندی تمیز در کشور توزیع میکنن. بیمار میان رو کپون، بعد از وزن کشی میان اینجا و همونطور که میبینیم و ملاحظه فرماییم در این دستگاه در قسمت اول دستگاه که به وسیله آب شسته میشه بعد از شستن که در قسمت اول این قسمت از دستگاه میاد بعد از قسمت میاد جلوتر آبگیری میشه، یعنی در واقع آب لیمو خشک میشه به وسیله بادی که در این محفظه تولید شده. آب لیمو خشک میشه اینجا به وسیله فرچه هایی که در دستگاه هست. لیمو به قول معروف تمیزتر میشه و برق میزنه به قول معروف، برای شفافیتش با اون فرچه ها لیمو رو شفافتر میکنن که در بسته‌بندی و برای بازار این مقدار شفافتر و تمیزتر دیده بشه. باش